वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा باشه حالا که خواسته شما دوتا داداشینه من چی میتونم بگم؟ خوش باشید. به خاطر خوشحالی تو این کارم میکنم. ممنون بابا بزرگ. آرزوی من اینه که شما دوتا همیشه خوشحال باشید ها؟ و همیشه اینطور بخندید. باید مواظب تمنا باشم. اون داره مادر بچه من میشه. من کلا اونو فراموش کردم و غرق مشکلات خودم شدم. من باش رفتار خوبی نداشتم. اصلا نداشتم. نمیدونم اون بیچاره تو دلش چی داره میگذره. من باید برم بیمارستان. آره باید برم بیمارستان. نکنه حال تمنا بیشتر از این بد بشه. باید برم بیمارستان. آقا بیدار شد؟ آره خیلی وقتی که بیدار شدن سراغتون رو گرفتن. که اینطور. الان کجاست؟ دنبال شما میگشتن. کجا؟ من بهشون گفتم که رفتین دکتر. تو رو کی به تو گفت به علی حرفی بزنی؟ از اینجا برو. اگه علی بره پیش دکتر چی؟ نه من باید بهش زنگ بزنم. ببینم خانم دکتر شما اینجا چی کار میکنی؟ علی شما اینجا؟ تمنا چطوره؟ تمنا؟ اون مگه نیومده پیش شما؟ منم الان اومدم وضعیتشو بپرسم. پیش من؟ خب آره اون به من گفت که میخواد بیاد پیش شما. من که بعد اون روز دیگه ندیدمش. ندیدی؟ یعنی چی؟ این چطور ممکنه؟ برای چی باید بهتون دروغ بگم؟ شما که دوباره دست روش بلند نکردین. منظورتون چیه؟ شما چی دارین میگی؟
قبول دارم که اون همسرتونه، ولی به مردی مثل شما نمیاد که دست رو زن بلند کنی. باورم نمیشه. شما اصلا چیزی میدونید؟ اصلا از چیزی خبر دارید؟ شما چی دارید میگید؟ کار من این بود که نصیحتتون کنم. در هر صورت اون همسرتونه. ببینید خانم دکتر، اون همسر من نیست. شما چی داری میگین؟ اون بهم گفت که همسرتونه و شما اونو کتک میزنی. اینو تمنا بهتون گفت؟ آره، واسه همینم من به خواهش اون گفتم که بارداره. شما چی دارید میگید؟ تمنا مگه باردار نیست؟ نه خیر. تمنا بهم گفت که شما خیلی بهش ظلم میکنی. اگه من بهتون نمیگفتم که اون بارداره، شما اونو طلاق میدادید و مادرش نمیتونست این غمو تحمل کنه. علی، تو چی داری میگی؟ این بچه یه توه. شما چطور این کار کردی؟ یعنی شما به من دروغ به این بزرگی گفتید؟ معذرت میخوام. اون هرچی بهم گفت من به عنوان یه انسان همدردی کردم و بهتون گفتم. من نمیدونستم که اون همسر شما نیست. شما همدردی کردی؟ اسم این همدردیه؟ شما چی کار کردید؟ شما چی کار کردید؟ باورم نمیشه. علی، دیشب برام خیلی خاص بود. من به هیچ وجه نمیتونم تحمل کنم که وقتی بچم به دنیا اومد سایه پدر بالا سرش نباشه. قبل از گفتن این حرفا یه حرفی رو بشنو. شوهر تو هنوز منو دوست داره و اون بچه‌ای که تو اینقدر ازش میپرسی اون از کس دیگه ای نیست جز علی. علی، تو که از خیانت متنفر بودی، پس چطور تونستی به من خیانت کنی؟
امشب اگه علی خودشم بخواد بازم نمیتونه که از من دوری کنه. علی گوشیش خاموشه. کجایی علی؟ کجایی؟ سلام، دکتر فرخنده هستین؟ بله، شما؟ من تمنا هستم. اوه، شما؟ بله. راستش دکتر، شوهرم امروز به دیدنتون اومده بود. علی، اگه یادتون مونده باشه. آره اون امروز اومده بود دیدنم، ولی اون میگفت که شوهرتون نیست. شما حرف منو گوش کنین دکتر. شما از من خواستین به دروغ بهش بگم که باردارین. شما اینو به علی نگفتین که نه؟ چرا نباید میگفتم؟ اون آدم نجیبیه و شما اونو فریب میدادین. من به حرف شما گوش دادم و واسه این موضوع شرمنده‌ام که زندگی کسی رو به هم ریختم. شما چی کار کردین دکتر؟ اینو شما از من میپرسین؟ به جای شرمنده بودن شما دارید منو مقصر میکنین؟ به هر حال من به علی آقا این واقعیت رو گفتم که شما باردار نیستین. علی همه واقعیت رو میدونه. نه نباید اینطوری بشه. نباید اینطوری بشه. الان حتی علی نمیخواد ریختمو ببینه. از من متنفر میشه. اگه اون بره پیش حسنا چی؟ تو چی کار میکنی تمنا؟
کار برات کردم. این همه کار برات کردم کافی نیست؟ حالا که بیلو هم از سر راهمون کنار رفته بود. نه، اینطوری نمیشه. علی نمیتونه مال کس دیگه ای بشه. من نمیتونم اینو تحملش کنم. علی فقط مال منه. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही किनारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे تو چرا از این شهر نمیری؟ چرا ما رو به حال خودمون نمیذاریم؟ من خیلی وقت رفتم مینا. این شاید عذاب وجدانته که تنهات نمیذاره. من هیچ عذاب وجدانی ندارم. علی فقط مال منه. من و علی همدیگر رو دوست داشتیم ولی تو بینمون اومدی. چرا واضح نمیگی که اون زمان تو به علی اعتماد نکردی؟
من خیلی حرفتو شنیدم، ولی یه چیزی رو تو اون مغزت فرو کن. تو هیچ وقت علی رو به دست نمیاری. اینو داری به من یادآوری میکنی یا به خودت اطمینان میدی؟ فقط خفش رو حسنا. تو یه حرف منو خیلی خوب گوش کن. تو هیچ وقت علی رو به دست نمیاری و اون تو رو نمیخواد. و اگه به خونت اومد اونو از خونت بیرونش کن، چون تو خیلی خوب میدونی که علی این کارا رو به خاطر حفظ آبروش پیش مردم میکنه. ولی تو اگه ذره احترام برای خودت قائلی، اونو از خودت دورش کن. ببین کی داره از آبرو حرف میزنه؟ تو حرفمو باور نمی کنی، ولی من دارم بهت میگم که از این همه بی احترامی بهت دلم میسوزه. هرچی نباشه تو دخترمه منی. ولی حسنا اینو بفهم که دیگه برگشتن تو زندگی علی غیر ممکنه. من همچین خواسته ای ندارم. خیلی خوبه، چون علی دیگه بهت نیازی هم نداره. پیش اون منم، بچه‌شه. پس باید ازش طلاق بگیری. تا کی میخوای اینجوری منتظرش بشینی؟ من هر کاری که صلاح بدونم انجام میدم. به توصیه‌ای تو هم نیاز ندارم. کی زنگ زده بود دخترم؟ هیچ کس. من میدونم به خاطر علی ناراحتی. من فکر میکردم که هیچ وقت دیگه قرار نیست با علی حرف بزنم، ولی حسنا به خاطر تو اگه باشه من پیشش میرم و حرف میزنم، چون نمیتونم اینجوری ببینم که داری اذیت میشی و اون باهات همچین رفتاری داشته باشه. عزیزم شما نیاز نیست پیش اون برید. اما من با شما و عینی خیلی خوشحالم، خیلی زیاد. علی که راهشو عوض کرده. دیگه یکی شدنمون غیر ممکنه. یه بار من پیوند زورکی رو قبول کردم و دیدم، اما الان نه. اون تو زندگیش خوشحاله، منم از خوشحالیش خوشحالم. همین که اون خوشبخت بشه برای من کافیه. اما حسنا شما منو دخترتون نمیدونین، نه؟ تو که عزیز منی. پس چرا منو از مادرم جدا میکنید؟ ولی دیگه گریه نکن باشه.
اگه علی اون حسنا رو دوباره بیاره خونه چی؟ اینجوری یعنی شکست میخورم. نه تو نمیتونی ببازی تمنا، تو نمیتونی ببازی. این همه کار کردم واسط، بازم علی میخواد حسنا رو برگردونه. چیکار کنم؟ آره من حسنا رو میکشم. آره من باید حسنا رو بکشمش. آره باید حسنا رو بکشم. من اونو میکشمش. من اونو میکشم. دارم میام. شما؟ سلام خانم اینی. علیک سلام. حالتون چطوره؟ ایشون بابا بزرگم هستن و ایشونم اینی. سلام علیکم. سلام دخترم. بفرمایید داخل لطفاً. بفرمایید. خب دخترم مادرت کجاست؟ خونه هست، میرم صداش بزنم. باش عزیزم. سلام خاله جان. ایشون بابا بزرگم سلطان حیدرن و ایشون هم داداشم بلال. علیک سلام عزیزم، بفرمایید بشینید لطفا. خیلی ممنونم. شهریار، ایشون کیان؟ معرفیشون نکردی؟ بابا بزرگ، ایشون حسنان.
ماشاءالله، خیلی تعریف تو شنیدم. در اصل قابل تعریف شمایید که نوتون رو انقدر خوب تربیت کردید. کمک هایی که به ما کرده رو ما واقعا نمیتونیم جبرانش کنیم. این حرفا چیه که میزنید؟ این وظیفش بود. انی دخترم چایی شربتی برای مهمونا بیار. راضی به زحمت کشیدن شما نیستم. من یه خواهشی از شما دارم و امیدوارم از خونتون ناامید بیرون نرم. شما امر بفرمایید، ولی ما چه خدمتی میتونیم بکنیم؟ من میخوام برای پسرم بلال دخترتون انی رو خواستگاری کنم. امیدوارم که جوابتون مثبت باشه. این که خیلی موضوع خوشحال کننده ایه. اما چی؟ اما خانواده ما با خانواده شما خیلی تفاوت داره. باید این فاصله های طبقاتی رو کنار گذاشت. مهم اینه که طرف مقابل انسان واقعا خوبی باشه. اگر نظر شما اینه، پس ما چه اعتراضی داشته باشیم؟ پس ما جوابتون رو مثبت تلقی میکنیم. بله، هر جور شما خوشحال باشید. پس بسیار فرخنده باد، بر هممون فرخنده باد. انی دخترم، برو شیرینی بیار و دهن همه رو شیرین کن. چشم، الان میارم. یعنی کی اومده؟ میرم ببینم. این از خوششانسی ماست که شما انی رو لایق عروس شدنتون دونستین. انی همسر خوبی مثل پسرمون نصیبش بشه. من دیگه چی میخوام؟ سلام امی جان. علیک سلام. این علی برادرزاده منه و علی این بلاله و ایشون بابا بزرگ بلال. سلام، خوشبختم. خوشبختم پسرم. خانواده بلال خواستگاری انی اومدن. بابا بزرگ، یه کاری یادم اومد. بریم. نه خیر پسرم، اینجوری نمیذارم. دهنتو شیرین کن بعد برو. نه خواهر، نمیخوام به زحمت بیافتید. ما که عروسمون رو گرفتیم، وقتم برای رفت آمد زیاده. هر جور خودتون راحتید. خیلی ممنون. به امید خدا بازم میاییم. بیا پسرم، بیا. خانم جان، چیه؟ این اسلحه. کارتو بگو. خانم غذا حاضره. من اشتها ندارم، از اینجا برو.
چرا اینجا اومدی علی؟ عمه، من اشتباه خیلی بزرگی کردم عمه جان. نباید این کارو میکردم. ازتون عذر میخوام، لطفا منو ببخشید. خیلی دیر یادت اومد، ولی به هر حال من دیگه به عذرخواهی تو نیازی ندارم. عمه جان لطفا اینجوری نگید. من خیلی تنها. امروز احساس کردی که تنها شدی؟ باشه قبول، من اشتباه کرده بودم، اما اون حسنای بیچاره چه تقصیری داشت؟ ها؟ این که همیشه دوستت داشت بیچاره و همه جا کنارت بود، ولی تو باهاش چی کار کردی؟ خیانت؟ تو که از خیانت متنفر بودی. من به هیچ کس خیانت نکردم عمه جان. من هیچ کس رو فریب ندادم. زندگی منو فریب داد. آره، تو این دنیا همگی همدیگر رو فریب میدن، ولی بعضیا دیگران رو فریب میدن و بعضیا هم خودشونو. عمه جان اینجوری نگید لطفا. خواهش میکنم اینجوری نگید. منو ببخشید لطفا. ببخشم؟ منم از تو ببخش خواسته بودم علی، ولی مگه تو منو بخشیدی؟ عمه شما منو خیلی دوست داشتید. با هم این کارو نکنید. شما که حرف منو تو بگو. مامان. آره درست گفتی. من بیشتر از بچم تو رو دوست داشتم. من شاید تو رو ببخشم، ولی اشکای حسنا رو نمیتونم ببخشم که به خاطر تو همش داره میریزه. تو که از خود من بودی، کجا بودی وقتی بهت نیاز داشتم؟ اون زمان فقط حسنا کنار من بود، درست مثل یه فرزند. هر مشکلی که به طرفم اومد اون باهاش روبرو شد. من تا وقتی تو رو میبخشم که تا وقتی که اون خوشی رو از حسنا گرفتی برش گردونی بهش. مامان شما چی کار کردین؟ چرا؟ مگه اشتباه کردم؟ نه برعکس خیلی خوشم اومد. شما اولین باره واسه حق حسنا صداتون رو بلند کردین. اما دیگه اما و اگر نداریم انی. مامان علی خیلی پشیمونه. اون اشتباهش رو فهمیده. اون اومده ما رو از اینجا ببره. اون به خاطر ما نه، بلکه به خاطر حسنا اومده اینجا و از این خوشحالم که اشتباهش رو فهمیده دیگه. من دیگه با این زندگی کنار اومدم و حالا دیگه برگشتش برای من فرقی نمیکنه. اما مامان شما علی رو اشتباه درک کردین. خب آره، شاید اونقدر به متنفر بودن ازش عادت کردم که حالا به محبتشم شک دارم.
علی از اینجا برو، من باید هیچ حرفی ندارم. اگه نرم چی؟ خیلی خوب باشه، پس من میرم. حسنا، من میدونم که اشتباهاتم لیاقت بخششو ندارن، ولی اینم میدونم که خیلی دوستم داری. تو نمیخوای منو ببخشی؟ این عذرخواهیت معنیش چیه؟ وقتی تو از اون زندگی خوشحالی، تمنا تو زندگیته، همینطور بچت، پس دیگه به من چه نیازی داری؟ اینا همش دروغه. تمنا به تو دروغ گفته، به من و به همه ما. اون منو فریب داده. من و تمنا هیچ رابطه ای نداشتیم و نداریم، چون اون خیلی دوستت داره. عشق مقدسه و تو عشق دروغ جایی نداره. اگه توش دروغ باشه پس قداست اون عشق از بین میره. من با اون هیچ ارتباطی ندارم. علی برای تو چقدر راحته که یکی رو ول کنی و بیای پیش یکی دیگه و ازش عذرخواهی کنی، ها؟ این عصبانیتت بجاست حسنا. من میدونم اشتباه کردم و مستحق تنبیهم، ولی بعد رفتن تو من تازه فهمیدم که چقدر ناتوان و بیچارم. چقدر به این فکر میکردم که تو هم بهم نیاز داشته باشی، درست مثل من، و من بهت بی‌محلی کنم، درست مثل تو. اما چی کار کنم؟ دلم قبول نمیکنه. من میدونم حسنا، من خیلی اذیتت کردم. منو نشکن لطفاً حسنا، لطفاً این کارو نکن. من بدون تو نمیتونم زنده بمونم. علی، منم بدون تو میمیرم، ولی چی کار کنم؟ چی کار کنم؟ تو بگو. با من بیا حسنا، لطفاً بیا بریم خونه خودت. اون خونه درست مثل قبل امروزم منتظرته حسنا. درست مثل من. اونجا جای هر دو حسنا. من در حقت خیانت نکردم. باز هم فکر کنیم. من تصمیم خودم رو خیلی خوب میدونم. تو
میخواستم یه چیزی بهتون بگم. اگه شما و انی نبودید نمیدونم من چی کار میکردم. شما خیلی به من کمک کردی. این چه حرفیه میزنی حسنا؟ برعکس ما بهت مدیونیم. دعای من همینه که خداوند همیشه خوشحالت کنه. علی، امانت خودتو ببر. شما چی دارید میگید؟ شما هم با ما میایید؟ من هیچ جایی نمیرم. شما هنوز منو نبخشیدی. موضوع بخشیدن نیست، موضوع احترام به خودمه. و در ضمن من و انی واسه خودمون دنیای کوچیکی ساختیم. ما دوتا اینجا خیلی خوشحالیم. به هم اعتماد کن علی. من ازت هیچ ناراحتی ندارم. لطفاً به حرف علی گوش بدین عمه. اون خونه بدون شما خونه نیست. شما بزرگ ما هستیم. اگه شما با ما باشی اون خونه و خوشبختیمون دیگه کامل میشه. من میدونم حسنا که تو هیچ وقت بعد ما رو نخواستی. این من بودم که چشام کور بود و هیچی رو نمیدیدم. میدونی حسنا، زمان، پول و پیوندها چیزایی هستن که رایگان بهمون میرسه، ولی وقتی ارزشش رو میدونیم که اونو از دست میدیم و دیگه نداریم. چرا این حرف رو میزنیدم بیچه؟ فقط اشتباه شما نبود، اشتباه منم بود. شما چرا خودتون رو اینجوری تنبیه میکنید؟ علی، موضوع تنبیه نیست. تو منو بخشیدی و این برای من کافیه. فقط یه چیزی رو حواست باشه، دیگه اعتماد حسنا رو از بین نبر. چون وقتی اعتماد از بین بره انسان هم از بین میره. اما همه جان علی، من گفتم دیگه. تو حسنا رو ببر، این امانت تو ببر و خیلی خیلی خوشبختش کن. من دیگه شکایت نشنوم. دیدنمون میای؟ حتما.
حسنا گوشیشو اینجا جا گذاشت. الو حسنا. حسنا اینجا نیست. من باید با حسنا حرف بزنم. اون رفت. اما کجا؟ با علی رفته خونه خودشون. نه این ممکن نیست. چرا ممکن نیست ها؟ تو فکر کردی با این سوء تفاهم میتونی بین اون دوتا رو به هم بزنی و جداشون کنی؟ آره؟ یادت باشه تمنا، اونا رو خدا به هم رسونده. حالا دیگه هیچ انسانی نمیتونه از هم جداشون کنه. فهمیدی؟ من به این سخنرانیت نیاز ندارم. فهمیدی؟ من میدونم قبلا تو من و علی رو از هم جدا کردی و الانم داری همین کار رو میکنی. اگه تو اینجوری فکر میکنی خیلی خوب فکر کن، اما یادت باشه قبلا من هر کاری کردم به خاطر دشمنیم با تو بود، ولی الان حسنا دختر منه. من اونو خیلی دوست دارم و یادت باشه تمنا که محبت خیلی قدرت داره. حالا نه تنها من بلکه علی هم کناره حسناست دیگه. تو کی هستی که این حرفا رو بهم میزنی ها؟ علی هیچ وقت نمیتونه من از خونش از دلش بیرون کنه. فهمیدی؟ تو چرا یه چیزی رو نمیفهمی؟ تو دیگه تو دل علی جایی نداری دختر. دیگه اونو ولش کن قبل از اینکه از دستت بگیره و از خونش بیرونت کنه. تا کی به خودت دروغ میگی تمنا؟ اگه علی حسنا رو دوست نمیداشت پس امروز اینجا دنبالش نمیومد. اون فهمیده که حسنا همه زندگیشه. اون نه قبلا مال تو بود الانم مال تو نیست. اگه حرفمو میشنوی از اونجا برو حتما، چون اون دوتا رو با هم دیگه و دست تو دست هم نمیتونی ببینی. و اگه من حسنا رو زنده نذارم چی؟ اون وقت علی دیگه مال من میشه ها؟ با این کار نمیتونی علی رو به دست بیاری. اون که خودشم نمیتونه زنده بمونه. تو زندگی علی دیگه هیچ جایی نداری. اون از تو متنفره. فهمیدی؟ تو داری چی کار میکنی مینا؟ میخوای خونه حسنا رو خراب کنی؟ اون مثل خواهرته. میری قسمت تنهایی جس جیت کی تھی خواہش اس جیت سے میں ہاری اس نے چھینا میرا سب کچھ
اسمم محمد علی. این خونه منه. فارغ التحصیلی دانشگاهمو هنوز مجردم. آخه یه نفر چطور میتونه اینقدر زیبا باشه؟ علی من همونم. این چشایی توی که زیبا میبینه. با من ازدواج میکنی؟ بله. دوست دارم. منم دوست دارم. من به این فکر میکنم که فردا این موقع تو پیش منی. تمنا تو تو لباس عروس چقدر زیبا به نظر برسی. تو دیگه سایه عشقت رو من افتاده، پس سایه دیگه رود نمیافته. اگه از من اشتباهی سر زده لطفا منو ببخش، ولی اینجوری با من تموم نکن. من نمیتونم زنده بمونم. تو با کی عقد کردی حسنا؟ من با حسنا عقد کردم. علی! تو کاملا دیوونه شدی تمنا. تو عقل تو از دست دادی. من میدونم. من دیوونت بودم، دیوونت هستم، دیوونت میمونم. بزرگترین خواسته زندگی من تویی و من به این خواستم میرسم به هر قیمتی که شده. تو میدونی مینای که این واقعیت نیست. هر اتفاقی که افتاد حسنا عمدن اون کارو نکرد، بلکه تقدیرش بود. مینا نمیشه یکی رو به زور عاشق خودت کنی. هر وقت دلت خواست ولش کنی و هر وقت دلت خواست لج کنی که دوباره برگردی پیشش. اون از زندگیت بیرون رفته مینا. هرچه زودتر این موضوع رو قبول کنی به نفع خودته، چون علی با حسنا خیلی خوشحاله. علی دیگه مال تو نیست.
मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही किनारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही किनारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे اگه تو چیزیت میشد من هیچ وقت خودمو نمیبخشیدم. تا وقتی اینجا زندگی میکنی به سرتم نزنم چی کارایی کنی؟ وگرنه چی؟ وگرنه من خودم میکشمت. علی جان من فقط برای تو حاضرم جونمو بدم. آدمی خیلی ضعیف است. به نام عشق می جنگد. به نام عشق می میرد. این عشق پرواز می کند و می رود. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा
किसी प्यार